سالهاست که به شما گفته شده درد زانو و ورم مفاصل بخش طبیعی از روند پیریه. اما همین اول شما رو با یه حقیقت تلخ مواجه میکنم. اون هم اینه، یک دروغ بزرگه. سالهاست که شرکت‌های داروسازی هزینه‌های هنگفتی میکنن که شما تنها راه درمان زانودرد و ورم مفاصل رو آمپول‌های تزریقی، مکمل‌ها و همینطور داروها بدونین. اما سوالم اینجاست، چرا هیچکی دنبال حقیقت این موضوع نمیگرده؟ در واقع جوابش به این صورته که هیچکی از معرفی یک سبزی ساده سود چندانی به دست نمیاره. درود بر همه شما همراهان کانال دکتر درمان. امروز میخوایم درمان درد زانو و درد مفاصل رو تو هر سنی هستین بهتون بگم. در واقع بدن شما مثل یک ماشین ترمیمگر بسیار قویه و نیاز به مکمل، دارو و آمپول‌های تزریقی نداره. فقط باید ریشه اصلی این مشکل رو شما بدونید. اون هم اینه که وقتی بدن به این مرحله میرسه به کمبود کلاژن برخورد کرده، یک ماده معدنی که کمبودش در بدن خودش رو به صورت پوست شل و افتاده، پاهای سنگین و بدون انرژی، مفاصل متورم، دردناک و انگار انرژی شما برای انجام کارهای روزمره از بین رفته. توی این ویدیو قرار 8 تا از کلاژن سازترین سبزیجات دنیا رو معرفی کنم که به ترتیب از کم اثرترین تا موثرترین سبزی رو توی این ویدیو براتون توضیح میدم. فقط کافیه که تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. رتبه 8 از این سبزیجات کلاژن ساز به کدوی سبز تعلق میگیره. کدوی سبز حاوی ماده معدنی به اسم ویتامین C. کلاژن در بدن برای جذب نیازمند یک ماده معدنی به اسم ویتامین C تا بتونه درست در ساختار اسکلت بندی قرار بگیره. اما باید بگم کدوی سبز به علت داشتن ویتامین C و سیلیکا، دو ماده معدنی که به حرارت حساسن، خیلی طبخش باید درست انجام بشه. اگر شما اون رو به مدت زیاد بخارپز کنین و استفاده کنین، مطمئن باشین اصلا کلاژن جذب بدنتون نمیشه. شما به عنوان بخشی از خانواده دکتر درمان باید بدونین که اون رو باید به صورت برش‌های نازک قرار بدین، به همراهی مقداری روغن زیتون و ادویه‌های دلخواهتون تفت بدین. همینطور هم در سالادتون میتونین از ترکیبی مثل آب لیموی تازه استفاده کنین که ویتامین C که داره جذبش رو چندین برابر میکنه. ازتون میخوام اگه تا اینجای ویدیو براتون مفید بود، همین حالا دکمه لایک ویدیو رو بزنید تا از این محتوا حمایتی کرده باشید. مورد دوم یک سبزی به نام چغندر تازه هست. اگر شما صبح وقتی بیدار میشین پاهاتون گزگز میکنه و احساس کرختی و خواب رفتن در پاهاتون رو دارین، همه بهتون میگن ممکنه مشکل از گردش خونتون باشه، اما شاید مشکل خیلی حادتر باشه و به اکسیژن رسانی و رسوندن مواد معدنی به بافت‌های عضلات و استخوان‌های شما باشه. اینجاست که کلاژن به داد شما میرسه. اگر شما از ترکیبات چغندر اون رو آبپز میکنین یا از نوع کارخانه‌ای و قرار داده در سرکه استفاده میکنین، باید بگم که هیچ کلاژنی نمیتونه جذب بدنتون بشه. چغندر به دلیل حاوی نیتریک اکساید بودن باعث گشاد شدن رگ‌های خونی میشه و باعث میشه گردش خون در پاهاتون هم بهتر بشه. فقط کافیه که به صورت خام و رنده شده در ماده غذایی و همینطور در سالاد مرکباتتون اضافه کنین، چون ویتامین C میتونه کمک کنه که ساختار کلاژن قوی‌تر و محکم‌تر باشه و همینطور شما مبتلا به درد زانو مفاصل نشید. اما سبزی شماره 6 هویج هستش. همه به هویج به عنوان یک سبزی پیش پا افتاده نگاه میکنن، اما اثرات فوق‌العاده‌ای برای سلامتی داره. هویج یک ریشه نارنجی رنگ حاوی بتا کاروتنه. بتا کاروتن در بدن به ویتامین آ تبدیل میشه و ویتامین آ برای ساخت کلاژن حیاتیه. اگر شما تا حالا هویج رو پوست میکردین یا اون رو آبپز و بخارپز میکردین، مطمئن باشین هیچ کلاژنی جذب بدنتون نشده. شما باید هویج رو به صورت خام و با پوست استفاده کنین.
حالا اگر ترکیب روغن زیتون و روغن آووکادو بهش اضافه کنین، جذب ویتامین آ تا 600 برابر افزایش پیدا میکنه. حتما لازم نیست 7 روز هفته از این سبزیجاتی که بهش اشاره میکنم مصرف کنین. 2 الی 3 بار در هفته به مدت 1 ماه میتونه نشون بده تا 21% وضعیت حرکتی شما بهبود پیدا کرده. ازتون میخوام اگه به محتوای سلامتی و درمانی علاقه دارین، همین حالا دکمه سابسکرایب کانال دکتر درمان رو بزنید تا این کانال رو گم نکنید. سپاس از همراهی شما با کانال دکتر درمان. اما حالا بریم سراغ سبزی شماره 5. اگر شما هم از اون دسته افرادی هستین که تا پوستتون سریع به جای برخورد میکنه حجم وسیع کبود میشه، یا اینکه دائم پوستتون به شدت پاره میشه و بسیار نازکه، باید بگم چاره کارش یک سبزی که در داخل یخچال همه وجود داره و اون هم کلم بنفشه. کلم بنفش حاوی آنتوسیانین هستش که میتونه خیلی کمک کنه به سلولهای بدن و از التهاب جلوگیری کنه. همینطور هم حاوی یک ماده معدنی بسیار مهم به نام ویتامین کا. ویتامین کا کاری که میکنه اینه که کلسیم رو از سراسر بدن جمع آوری میکنه و میبره در داخل جای درست، یعنی استخوان‌ها، مفاصل و دندان‌ها ذخیره میکنه و کاری میکنه استخوان‌های قوی داشته باشیم. حالا اگر این کلسیم در جای نامناسبش قرار بگیره، به طور مثال در دیواره عروق، کاری میکنه که ظرف چند ماه شما دچار سکته قلبی و سکته مغزی میشین. قبل از اینکه این اتفاق برای شما بیفته که اگر آقا هستین، دچار مشکلات نعوذ هم میشید. کلم بنفش از اون دسته سبزیجاتیه که باید به صورت نازک برش زده بشه، در سالادها استفاده بشه. فقط میتونین بهش سرکه سیب هم اضافه کنین تا اثرش چندین برابر بشه. البته میتونید در کنار سبزیجات دیگه هم استفاده بشه، ولی برای اثر بهترش اضافه کردن سرکه سیب و عسل میتونه فوق‌العاده باشه. اما حالا بریم سراغ سبزی شماره 4 و اون هم کلم بروکسل یا کلم بروکلی هست. این کلم علاوه بر اینکه اثرات بسیار مفیدی که برای سلامتی داره، به دلیل حاوی بودن یک ماده به اسم سولفورافان که در واقع ژن ترمیم کننده در بدن رو فعال میکنه، بسیار مؤثره. به این صورت که معمولا استخوان‌ها، مفاصل و عضلات ما طی افزایش سن دچار آسیب میشن. بنابراین ما نیاز داریم که ژن ترمیم کننده در بدن ما فعالتر بشه تا بتونه کلاژن بیشتری تولید کنه نسبت به تخریب کلاژن، که بتونه کلاژن از سطح مفاصل و همینطور درد زانو ما رو رها کنه. کلم بروکلی یا کلم بروکسل از اون دسته مواد غذاییه که نباید به مقدار زیاد حرارت ببینه. به مدت 5 دقیقه شما میتونید اون رو بخارپز کنین، به همراه آب لیموی تازه استفاده کنین. حواستون باشه نباید به مقدار زیاد سرخ بشه و اینکه علاوه بر اینکه مواد معدنی خودش رو از دست میده، طعم تلخی هم به خودش میگیره. اما سبزی شماره 3 از اون دسته سبزیجاتی هستش که به خصوص برای افرادی که دچار گرفتگی عضلات ساق پا به خصوص در زمان شب میشن بسیار مفیده. این گرفتگی معمولا در اثر کمبود ماده معدنی به اسم منیزیم اتفاق میفته. بنابراین مواد غذایی و سبزیجاتی که حاوی منیزیم به مقدار زیاد هستن خیلی میتونه کمک کننده باشه. و اینجاست که ما سبزی اسفناج و سبزیجات برگ تیره رو معرفی میکنیم. اسفناج علاوه بر اینکه حاوی ماده معدنی مثل منیزیم، حاوی ویتامین B یا همون فولاد هم هست که میتونه روند ترمیم عضلات رو تسریع کنه. بسیاری از افراد به واسطه درد زانو، درد مفاصل دچار این میشن که عضلاتشون تحلیل میره و این تحلیل عضلات باعث میشه پوست ناحیه بسیار سفت، خشک و دردناک بشه. این سبزی میتونه در اینجا به دادشون برسه. علاوه بر منیزیم، ویتامین B حاوی یک ماده آنتی اکسیدان به نام لوتئین هستش که خیلی برای بدن مفیده. ولی این سبزی به شدت نسبت به حرارت حساسه. به صورت خام بهتره در سالادها استفاده بشه و اگر حرارت یا بخار میبینه به مدت کمتر از 5 دقیقه باشه. اما بریم سراغ سبزی که قولش رو داده بودم و مؤثرترین سبزی برای درد زانو و درد مفاصل چیه؟ شماره 1 تعلق میگیره به سبزی به نام کلم رومانسکو یا بروکلی رومی. این سبزی علاوه بر تاثیر فوق‌العاده‌ای که برای درمان زانو و درمان مشکلات مفاصل داره، به دلیل اینکه حاوی ویتامین
کا و ویتامین C هست. برای بازسازی پوست، برای سلامت کلی بدن فوق‌العاده هستش. این سبزی هم نسبت به حرارت حساسه. شما باید به مدت کمتر از 5 دقیقه بخار پس کنید یا اون رو به صورت خام میل کنید. میتونید به همراه سیر، روغن زیتون استفاده کنید تا اثرش چندین برابر بشه. خوشحال شدم که تا انتهای ویدیو با من همراه بودید. هر سوالی دارین برام تو کامنت ها بنویسین و تا ویدیوی دیگه مراقب سلامتی خودتون باشید.